در شب‌های تاریک قدم زدم، چهره‌ات را در میان ستارگان جستجو کردم. به حضورت رسیدم ای محبوب جان. خاک نفس کشید و نور و عطر همه جا را پر کرد. ای پیامم بر رحمت، صدای دلم را بشنو. غم و رازهای پنهانم را به تو می سپارم. امتت در خواب عمیق، شرق و پان و کلماتت همچون ستارگان مسیر را روشن می کنند. زیر هر سنگ نوری پنهان و زلال می درخشد و در هر نفس عطر پاک و مقدس جایی است. اما مردمت در سایه ها گم شدند، فراموش کردند شکوه و عزت نیاکان را. ای پیامم بر رحمت، نجوا و ناله هم را بشنو. به تو میگویم آنچه دنیا فراموش کرده است. امتت در رویاها خوابیده، نور شام منتظر است. چون مشعلی لرزان در کف زمان که امید را نگه می‌دارد. گذشته شان شرف بود، گذشته شان شکوه. تاج پیروزی بر پیشانی‌هایشان می‌درخشید. چه زیانی می‌دیدند اگر دست در دست هم می‌ایستادند و بار دیگر در راه حق می‌گامیدند. ای پیامبر رحمت، صدای روحم را بشنو. اشک‌ها و اشتیاق بی پایانم را به تو هدیه می‌کنم. امتت هنوز در سایه و خواب است، اما نامت طاقت راه‌ها را روشن می‌کند و نورت هر قلبی را بیدار